جمال، من واقعا شرمم. من هی رد میشم، بعد هی تو باید امتحان بدی. امتحان که هیچی، من جونمم واسط میدم. فقط واسه آخرین بار یه لطفی بکن. اون کاغذی که نوشته از نظر شرعی و قانونی مال تو هم، اونو پارش کن. شامیر، زندگی من دیگه اون زندگی نیست که هوری قبل داشت. من الان فقط اسمم هوری. دیگه حتی نمیخوام ببینمت. جمال، منو ببخش. دست از سرم بر. جمال، یه چیزی یادت باشه. اوضاع هر طوری هم که بخواد بشه، آدم با جنبش ثابت میکنه که از کدوم طایفه، کدوم قبیله و کدوم خاکه. بفرما تو. بشین. برم برات یه چیزی بگم. نه، من هیچی نمیخوام. تو واسه چی باز برنگشتی دانشگاه؟ تو هم برنگشتی. برو پی آرزوهات. تو که باشی به همه آرزوهام میرسم. اگه نباشم چی؟ جمال، من واقعا شرمندم. من هی رد میشم، بعد هی تو باید امتحان بدی. هوری، من هر کاری برات میکنم. امتحان که هیچی، من جونمم واسط میدم. من جون تو نمیخوام. فقط واسه آخرین بار یه لطفی بکن. که
چه لطفی؟ اون کاغذی که نوشته از نظر شرعی و قانونی مال تو هم. اونو پارش کن. منو آزاد کن جمال. من اگه بتونم ازدواج کنم فقط با اون آدمیه که رسم و رسوممون به هم اجازهشو میده. دیگه حتی نمیخوام ببینمت. باشه، هرچی بخوای همون میشه. من آزادت میکنم، دست از سرت بر میدارم. اما یه شرط دارم. برگه طلاقو میدم دست شاهمیر. چرا؟ من و تو با هم عقد کردیم. بعد برای چی میخوای برگه رو بدی به اون؟ برای اینکه طلاق به خاطر اونه. نه جمال، اون اینو نمیخواد، من میخوام. اگه تو میخواستی قبلتر بهم گفته بودی. برای چی سختش میکنی؟ ها؟ هر چی که بوده همه رو قشنگ واسه تعریف کردم. شرطم برای تو نیست، برای شاهمیره که بعد از طلاق من باهات ازدواج میکنه یا نه. وظیفه ای تو نیست بخوای به این فکر کنی جمال. منم گاو و گوسفند نیستم که یه آدم تنابمو باز کنه و بده دست یه آدم دیگه. منم غریبه نیستم، من شوهرتم. اختیار دارم و این حقمه که بدونم اونی که زنم میخواد به خاطرش دستمو ول کنه و بره، دستشو میگیره یا نه. جمال من ازت خواهش میکنم،
برای چی منو شرمنده میکنی؟ منم ازت خواهش میکنم. دیگه حرمتمو نشکن. تا الان به همه حرفات گوش دادم. الانم بهت نه نگفتم. فقط میخوام از این مطمئن بشم که اون آدمی که الان ولت کرده و رفته بعد از طلاقت باهات ازدواج میکنه یا نه؟ آخه جمال، شرطم همینه. تمام. تو میدونی غم از دست دادن چطوریه؟ اینطوریه که حاضری اعدامت کنم ولی دوباره عشق تو به دست بیاری. هوری برنگرده چی؟ برای چی منو کشوندی اینجا؟ برای چی پشت تلفن نگفتی هوری طلاق میخواد؟ من نمیخواستم سفرتو سخت کنم. ولی زندگیم بیشتر از قبل سخت شد. ببخشید جمال. تو هم این عشق رو نابود کردی هم خودمو. جمال منو ببخش. دست از سرم بردار. شامیر، به هوری زنگ زدی؟ برادر شوهرجان آدم حال دشمنش هم میپرسه. با اونی که ازش متنفره هم حرف میزنه. اون وقت تو حال کسی که انقدر دوستت داره رو نمیپرسی؟ ولی من نه دوستش دارم نه متنفرم. وقتی هیچ حسی ندارم حرف زدن چه فایده‌ای داره؟ ممکنه دوباره بهش حس پیدا کنی. زنده داشت اگه اومدی این وصلت دوباره جوش بدی بهتره که چیزی نگی. انقدر یاغی نباش شامیر. ببین، من قبول دارم در مورد ازدواجت بهت ظلم شده، ولی برای چی انتقام این ظلم از یه مظلوم دیگه میگیری؟ من از کسی انتقام نمیگیرم. پس واسه چی هوری رو اذیتش میکنی؟ زنده داشت لطفاً ازت ممنون میشم اگه بری بیرون. برو به شوهرت هم بگو که سفیرت کاری از دستش بر نیومد. فهمیدی؟ هیچ کسی منو اینجا نفرستاده. سفیر کسی هم نیستم. برات سوء تفاهم پیش اومده، دارم بهت توضیح میدم. مادرجان و قیصر از صبح با هم رفتن شهر. شاید هوریو هم با خودشون بیارن. واسه همین گفتم باهات 2 کلام حرف بزنم. اما اینو باید خودم حدس میزدم که تو الان اسیر و مبتلای عشق یه غریبه‌ای. متوجه دوستی و محبت اطرافیانت نمیشی. این چای رو بخور. شاید عقلت بیاد سر جاش.
جمال. میدونستی نه؟ که چرا میخواد منو ببینه؟ برای چی الکی دلمو خوش کردی؟ تو میدونی غمه از دست دادن چطوریه؟ اینطوریه که حاضری اعدامت کنم ولی دوباره عشق تو به دست بیاری. هوری برنگرده چی؟ برای چی منو کشوندی اینجا؟ برای چی پشت تلفن نگفتی هوری طلاق میخواد؟ من نمیخواستم سفرتو سخت کنم. ولی زندگیم بیشتر از قبل سخت شد. ببخشید جمال. تو هم این عشق رو نابود کردی هم خودمو. جمال منو ببخش. دست از سرم بردار. دست از سرم بردار. خواهش میکنم. الو شامیر. بله بگو هوری. گوش میدم. مادر جان امروز اومده بود دنبالم. براش کلی بهونه آوردم و بر نگشتم. کار خوبی کردی. برای اینکه به عشق و علاقت برسی باید از سر راهت میرفتم کنار هوری. یه بار از هم میپرسیدی که خودم چی میخوام شامیر؟ میدونم تو جرأت نگفتن نداری. اگه میپرسیدم دیگه مجبور میشدی بگی با هم میای. اون وقت بین من با بقیه چه فرقی بود؟ الان هیچ فرقی نیست. بقیه هم بدون اینکه ازم بپرسن که من چی میخوام برام تصمیم گرفتن. تو هم همینی. کاری که بقیه کردن واسه تو نبود. کاری که من کردم به خاطر تو بود. هیچ شکی به نیتت ندارم. مشکل من با تصمیمته. همه دنیا مشکل دارن هوری. به میل خودت زندگی کن. با اون کسی هم زندگی کن که دوستش داری. شامیر، زندگی من دیگه اون زندگی نیست که هوری قبل داشت. من الان فقط اسمم هوریه. دیگه الان چطور میتونم سرنوشتم رو عوض کنم؟ اون آدم حاضر منو طلاق بده، ولی شرطش اینه که اگه بعد از طلاق تو منو قبول میکنی
اون منو ول میکنه. من همچین دلی ندارم که بخوام عشق یه نفر دیگر رو برای خودم کنم. لطفاً دیگه به من زنگ نزن. ولی شامیر تاریکی غصه رو بیشتر میکنه. بزرگترا میگن وقتی دل تاریکه باید دور و برت روشن باشه. وقتی هم که دوستت ناراحته باید فوراً حالشو خوب کنی. باید رازاشو از زیر زبونش بکشی بیرون. شوخی کردم. خواستم حالت عوض شه. تو باید هوری رو طلاقش بدی. میدونم نیازی به توصیه های من نداری، ولی هوری واقعاً به این طلاق نیاز داره. پس برای همین گفتی بیام اینجا، چون خودت به نیاز داری. به بهونه کار هوری به هدف خودت رسیدی. جمال، قبلا هم بهت گفتم. بهت گفتم که هیچ عشقی بعد از عشق اولم برام عشق نیست. من کی اومدم و ازت چیزی خواستم؟ کی ازت درخواستی داشتم؟ چرا؟ آخه چرا هی دل تو به این خوش کردی که من عاشقتم جمال؟ آره این درسته که از ته دلم تو رو میخواستم، ولی خواستن من این عشق تو نیست که بخوام مالک کسی باشم. من نمیخوام کسی رو اسیر خودم کنم. درباره اون مسائلی که بین تو و هوریم از امروز دیگه راجبش حرفی نمیزنم. از امروز به بعد حتی تلاش نمی کنم دوستت باشم.
کاری؟ من واقعا شرمندم. نباید همچین کاری میکردم بابا. منم شرمندم. نتونستم کاری که میخواستم و انجام بدم. بس شورش در اومده. دیگه کسی برام مهم نیست. به خاطر فامیل یا به خاطر رسومات دخترم و قربونی نمی کنم. تو یه زندگی جدید رو شروع کن. پدرت دیگه کاری میکنه که برای دخترش بهتره. ولی بابا. ولی اما نداریم. الان فقط باید زندگی کرد. कैसी तू लगा गया मेरे अश्कों को भी रोना भया गया दुनिया में क्या बाकी रहा क्यों जाने ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की सुन साया این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.